جاوید وطن، صبح امید وطن، جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. وطن ای هستی من، شور و سرمستی من، جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. بشنو سوز سخنم که هم آواز تو منم، همه جان و تنم وطنم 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 وطنم. بشنو سوز سخنم که نواگر این چمنم، همه جان و تنم وطنم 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 وطنم. همه با یک نام و نشان به تفاوت رنگ و زبان، همه با یک نام و نشان به تفاوت رنگ و زبان. همه شاد و خوش و نغمه زنان ز صلابت ایران جوان، ز صلابت ایران جوان، ز صلابت ایران جوان. بسیار گرم و صمیمانه حضور همه شما همیهنان نازنین و گرامیم در سراسر ایران و همه ایرانی تباران در ایران بزرگ. سخن امروز رو اختصاص داده ایم به 21 آذر، روز نجات آذربایجان. در کوتاه زمانی که در اختیار است من نمیتوانم به تاریخ دوران جنگ جهانی دوم به صورت تفصیلی اشاره کنم، اما همگان می‌دانیم که در دوران جنگ جهانی دوم کشور ما علیرغم اینکه رسما اعلان بی‌طرفی کرده بود، 3 روز پس از آغاز جنگ جهانی دوم شوربختانه و با بی‌توجهی به کنوانسیون ژنو و عدم رعایت حقوق بین‌الملل کشور ما را مورد تعرض قرار دادند از زمین و هوا و دریا و در سحرگاه 3 شهریور ماه 1320 کشور ما مورد تجاوز بیگانگان قرار گرفت. بیگانگان پس از اینکه به ایران وارد شدند بسیاری مشکلات به لحاظ سیاسی و اقتصادی برای مملکت به وجود آوردند. بیکاری زیاد شد و فقر و فلاکت افزون شد و کشور شیرازه‌های خودش را از دست داد و حضور نیروهای بیگانه و دخالت اونها در تمام امور کشوری و لشکری ایران در واقع مملکت رو فلج کرد. اما حضور بیگانه در ایران به گونه‌ای از سوی خود اونها تعبیر شد که ایران رو اشغال نظامی نکردند، بلکه حضور نظامی در ایران دارند، زیرا که اگر صحبت از اشغال میشد به تبعات بین‌المللی و به لحاظ حقوقی مشکلاتی داشت. در کنفرانس تهران سران متفقین تصمیم گرفتند که یک اعلامیه‌ای صادر بکنند و در اونجا ذکر کردند که اولا کشور ما رو اشغال نکردند، بلکه فقط حضور نظامی دارند و این حضور هم به دلیل فرستادن سلاح و مهمات به جبهه شرق هست برای نجات شوروی. و بعد هم اذعان کردند که پس از پایان جنگ و تسلیم آلمان ظرف 6 ماه کشور ما رو ترک خواهند کرد و همچنین تضمین دادند که پس از پایان جنگ به بازسازی ایران خواهند پرداخت و غرامت‌هایی رو که بر اثر ویرانی اشغال به وجود آمده است جبران خواهند کرد. علیرغم آنچه که در کنفرانس تهران مطرح شد و پس از اون در پوتسدام هم مورد تایید مجدد قرار گرفته بود، استالین رئیس وقت دولت اتحاد جماهیر شوروی تصمیم گرفت که نیروهای خودش رو در ایران نگه دارد. به دلیل اینکه او تصور میکرد با نگهداری این نیروها و تأسیس احزاب کمونیست دست نشانده مسکو میتواند به مقصود خود که تجزیه بخش شمالی کشور بود و کم کم و آهسته با از بین بردن ساختار حکومت در ایران بتواند ایران رو به تدریج و آهسته بخشی از اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی سابق بگردد. به همین جهت است که می‌بینیم که در مهر ماه 1320 یعنی 1 ماه پس از یورش
بیگانه به ایران حزب توده تأسیس می شود و حزب توده از همان آغاز می رود که یک حزب دستشانده و در واقع عامل اجرای عوامل بیگانه در ایران بشود و به همین جهت است می بینیم که بسیاری از کسانی که در ابتدا در تشکیل حزب شرکت داشتند به دلایل احساسات میهنی و فهم و شعور و فرهیختگی که داشتن از حزب خارج می شود و آنچه که باقی میماند یک سر فرمانبردار بیگانه است. در همین راستا استالین تصمیم داشت که آذربایجان و کردستان رو هم از ایران جدا بکنند و به این ترتیب لازم بود که حزب دیگری در آذربایجان تأسیس بشود که به نام حزب دموکرات توسط آقای سید جعفر پیشوری که سالها عمرش در از 12 سالگی در باکو گذرانده بود، در اونجا کارگری میکرد و حتی تحصیل میکرد، بعد به ایران برگشته بود و پیشوری نشان داده بود که در اون جنبش جنگل دارای افکار کمونیستی است و همچنین پس از شکست جنبش جنگل و بازگشت او به باکو در واقع فعالیت هایی که میکرد همه نشان میداد که سرسپرده مرام و مسلکی است که مورد توجه مقامات اتحاد شوروی است. در بازگشت به ایران در روزنامه حقیقت مطلبی می‌نویسد که در واقع افکار او رو در جهت فدرالیسم ایران و در نهایت برای تجزیه ایران نشان می‌دهد. به هر روی باقروف که رئیس حزب کمونیست باکو هست با او در تماس است و او رو چهره مناسبی تشخیص می‌دهند برای تجزیه آذربایجان و او به ایران می‌آید و در آذربایجان اقدام به تأسیس فرقه دموکرات می‌کنند یا حزب دموکرات آذربایجان یا حزب دموکراتیک خلق آذربایجان. هدف این بوده است که ابتدا اعلان خودمختاری بکنند و بعد هم در واقع اعلان استقلال. اما مردم غیور آذربایجان و به طور کلی افکار عمومی ملت ایران در برابر خواست فرقه دموکرات می‌ایستند و بعداً می‌بینیم که با اعتراضاتی که دولت ایران می‌کند به سازمان ملل متحد، شورای امنیت ناگزیر می‌شود قطعنامه شماره 2 رو صادر بکند مبنی بر خروج بدون قید و شرط نیروهای شوروی از ایران. استالین توجه نمی‌کند، قطعنامه شماره 3 و قطعنامه شماره 5 در همین خصوص صادر می‌شود. البته نماینده ایران در سازمان ملل هم اعتراض شدید می‌کند و نخست وزیر ایران در مجلس میگوید که ما به هیچ وجه اجازه نمی‌دهیم که آذربایجان از ایران جدا بشود. تمایلات مجلسیان هم برای حفظ یک پارچگی ایران است و بعد از این هست که ما می‌بینیم که نخست وزیر دیگر یعنی آقای قوام السلطنه با زیرکی بسیار و با هوشمندی که شایسته ایرانیان است به مسکو می‌رود و استالین به باور اینکه هیتلر را شکست داده است می‌تواند قوام السلطنه را هم شکست بدهد. می‌بینیم که قوام با اون تیزهوشی ایرانی و واقعا تبحری که در سیاست دارد با استالین به گونه‌ای کنار می‌آید که استالین نیروهای خودش را از ایران بیرون ببرد، در ازای 51% از سهام نفت شمال ایران رو بگیرد که قوام به ایران برمیگردد، استعفا می‌دهد و این موکول می‌شود به تصویب مجلس و مجلس هم تصویب نمی‌کند. از سوی دیگر پادشاه ایران محمد رضا شاه پهلوی با یک نطق بسیار شورانگیز ملی به مردم ایران این نوید را می‌دهد که ارتش شاهنشاهی ایران برای دفاع از تمامیت ارضی کشور آماده است و در اون نطق پرشکوه و سفری که شاه می‌کند به زنجان اعلان می‌کند که اگر دستان مرا قطع کنند سند جدایی آذربایجان را امضا نخواهند کرد. و سرانجام نیروهای ایرانی به فرماندهی ژنرال رزمارا وارد تبریز می‌شوند و در نهایت فرقه دموکرات شکست می‌خورد و حکومت یک ساله ننگین شورشگران و جدایی طلبان با شکست مواجه می‌شود و آقای پیشوری به شوروی می‌گریزد و بعد یک سال بعد هم در یک تصادف ساختگی اتومبیل جان می‌بازد. و همونطور که اتحاد شوروی در آذربایجان چنین اقدامی کرد، در مهاباد هم همین اقدام انجام شد و قاضی محمد جمهوری مهاباد رو اعلان می‌کند که چند روز پس از سقوط پیشوری قاضی محمد هم دستگیر می‌شود و در میدان
چهارچراغ شهر مهاباد به دار آویخته می شود و سزای عمل خیانت‌آمیز خودش رو می‌بیند. اما آنچه که من در این گفتار می‌خواهم بیشتر توجه به همیهنان گرامیم بدهم، حس ناسیونالیستی ملت ایران است. این حس در سراسر ایران بود. در آذربایجان به خصوص روزنامه‌نگاران ملی و میهنی بر علیه فرقه دموکرات مطلب می‌نوشتند. مردمان آذربایجان، مردمان غیور آزادی، بر علیه فرقه دموکرات و افکار شوم و مسموم و پیشه‌وری هر کدام به نوبه خود مبارزه می‌کردند و در نهایت این ناسیونالیسم ایرانی بود که پیروز شد. این ملیگرایی ایرانی بود که توانست از یک فاجعه شومی که میرفت آذربایجان و کردستان رو حداقل در اون برهه از ایران جدا بکند و بعد سراسر ایران رو یکباره به دست دیوانگان بسپارد جلوگیری کرد. و مطلبی که بسیار حائز اهمیت است این است که استعمار در طول تاریخ تکامل خود از صورت استعمار کهنه به استعمار نو بدل شد و در استعمار نو که تقریبا در دوران جنگ جهانی دوم آغاز شد و تا مدت‌ها پس از جنگ هم ادامه پیدا کرد، دیگر به صورت روش‌های قدیمی یعنی لشکرکشی کردن و اشغال سرزمین‌ها نبود، بلکه این بار از وسایل ارتباط جمعی و شستشوی مغزی انسان‌ها استفاده کردند و نمونه‌اش ایجاد رادیوی BBC فارسی بود در دوران جنگ. به هر روی استعمار نو با شیوه‌های نو به میدان آمد و به دنبال همون استعمارگری سابق و استعمار کهنه اینها توانستند این بار با تفنگ‌های دیگری وارد بشوند. اگرچه پس از پایان جنگ لشکرکشی‌هایی هم از سوی استعمار امپریالیستی غرب و هم از سوی سوسیال امپریالیسم شرق در جهان انجام شد، اما به تدریج می‌بینیم که روش استعمار عوض میشه. امروز استعمار فرامدرن در پیش روی ماست و استعمار فرامدرن با جلوه‌های ناسیونالیسم ملت‌ها در تقابل است و به این ترتیب موفق شده‌اند تاکنون که بسیاری از جنبه‌ها و جلوه‌های ناسیونالیسم ملی رو با استعمار فرامدرن مورد تجاوز و تعرض قرار بدن. در ناسیونالیسم ما می‌بینیم که حق آزادی ملت‌ها شرط اول است و یک تفکر ناسیونالیستی انسان رو به عنوان یک واحد اجتماعی و به صورت انسان موجودی که دارای یک کرامت فطری و ذاتی هست می‌بیند و بنابراین انسان آرمان‌ها و انسان آزاده می‌تواند یک جامعه آزاد و آرمان‌ها رو به وجود بیاورد. بنابراین در سیستم استعمار فرامدرن اینها انسان‌ها رو مورد هدف قرار دادند و سعی کردند با ایجاد حکومت‌های فرقه‌ای در اینجا و آنجا و خرج تبلیغات بسیار سنگین انسان‌ها رو به گونه‌ای در جامعه جابجا بکنند و افکار فرد انسان‌ها و در نهایت جامعه را عوض بکنند که آماده پذیرش استعمار فرامدرن باشد. حق تأمین آزادی‌های اجتماعی برای ملت‌ها یک حق مسلم است، اما ما می‌بینیم که حکومت‌های فرقه‌ای با سرکوب مداوم سعی می‌کنند که این آزادی‌ها را از اجتماعات بگیرند و در نهایت حق تعیین سرنوشت که یکی از حقوق اساسی هر ملت آزادی هست توسط حکومت‌های فرقه‌ای به گونه‌ای از اونها گرفته می‌شود که با ایجاد اختلافات فرقه‌ای، با ایجاد اختلافات عقیدتی، اختلافات قومی در میان مردم سعی می‌کنند مردم رو به شاخه‌های مختلف بشکنند تا توانمندی تصمیم گیری و اجرای حق حاکمیت ملی که حق مسلم ملت‌ها هست رو از اونها بگیریم. امروز در خاورمیانه ما شاهد حضور چنین حکومت‌هایی هستیم و این حکومت‌ها در قالب حکومت‌های اسلامی و با ادعای اینکه الهام مستقیم می‌گیرند از خداوند
و در دوران غیبت پیامبران و امامان اینها حق حاکمیت خودشون رو مستقیما از خداوند میگیرن و بنابراین بر اساس همین تئوری باطل حق دارند که آنچه را که میخواهند عمل بکنند و آنگونه که میخواهند عمل بکنند. این است که ما میبینیم که امروز ملت ها در خاورمیانه به خصوص مواجه هستند با چنین حکومت هایی که دست پرورده استعمار فرامدرن است. ناسیونالیسم ضد استبداد و ضد استعمار است بر اساس تعریفی که عرض کردم، بر اساس جلوه های اجتماعی که دارد و به همین جهت است که امروز ما در سراسر خاورمیانه با چالشی میان ملت ها و دولت ها یا حکومت هایی که توسط استعمار فرامدرن بر اونها تحمیل شده است مواجه هستیم و همه این خونریزی ها و جنگ ها و بیخانمانی ها و مهاجرت ها و تبی که سراسر خاورمیانه را گرفته است نتیجه تقابل این طرز تفکر ناسیونالیستی است با آن طرز تفکر فرامدرن و تفکر استعماری. هر آنچه که سبب آگاهی ملت ها بشه و به هر وسیله‌ای که انسان ها بتوانند چه برای خود و چه برای دیگران وسایلی فراهم کنند که خرافه زدایی بشود، کهنه پرستی از میان برود و مردمان در سرزمین های خود آگاه بشود و اون حسی که هر انسان آزاده به صورت فطری نسبت به زادگاه خود دارد تقویت بشود، بنابراین میتواند عامل بسیار مهم و سرنوشت‌سازی برای رهایی ملت ها از زیر یوغ این استعمار بسیار سهم و سنگین باشد. بنابراین بر همه ما ایرانیان به خصوص بر جوانان ایرانی فرض است که هر آنچه میتواند در راستای تقویت روحیه ملی، در راستای پرداختن به احساس عمیق فطری خود یعنی ملیگرایی یا ناسیونالیسم ایرانی بیش از گذشته بکوشند و خوشبختانه امروز ما جوانه‌های این جنبش رو در سراسر ایران می‌بینیم و در برابر سرکوب جوانان و سرکوب کسانی که صحبت از ملیت و ملی خواهی می‌کنند و توسط رژیم هم شاهد هستیم. اما نباید از پای درآمد، نباید دلسرد شد، بلکه بایستی با یک اراده آهنین و با توجه به اینکه هیچ قدرتی در جهان نمیتواند در برابر اراده ملت ها و در برابر ملیت خواهی و ناسیونالیسم ملت ها بایستد، بایستی بیش از پیش کوشش کنیم. همه ما شاهد هستیم که کشورهای اروپایی که روزی زیر سلطه حکومت‌های خاندان‌های اشرافی و قدرتمند اداره می‌شدند، به علت روح ناسیونالیستی که داشتن سرانجام به مرحله تشکیل دولت ملت‌ها رسیدند. همه ما در جهان شاهد بوده ایم که قدرت‌های بزرگ استعماری، امپراتوری‌های بزرگ مانند امپراتوری هلند، آلمان، انگلستان، فرانسه، امپراتوری روسیه و امپراتوری عثمانی به علت جنبش‌های آزادی‌خواهی ملت‌هایی که زیر ستم و زیر یوغ استعمار آنها بودند از بین رفتند. و همه ما شاهد بوده ایم که ملت‌های آزادی‌خواه و ملت‌هایی که برای حفظ استقلال خود قیام کردند سرانجام به آرمان بالای خود رسیدند. بنابراین ناسیونالیسم به عنوان یک وسیله قدرتمند، به عنوان یک وسیله‌ای در دست ملت‌ها برای حفظ بقای خود، حفظ هویت ملی خود، یک وسیله لازم و ابزاری بسیار ارزشمند است و در راه حفظ این ملیت خواهی و ملت گرایی بایستی همه ما بکوشیم. برای پایداری ایران آرزو می‌کنیم و به امید روزهای بهتر برای همگان تا برنامه‌ای دیگر